این تیشرتی که میبینین تنمه خیلی گرمه، یعنی بیش از حد گرمه. برای همین دنده رو من درست عوض کنم. برای همین من میخوام امروز برم زارا و یه چند تا تیشرت جدید بخرم. البته اگه خب چیزی بپسندم. برای اینکه امروز دارم با دوچرخه مامان الیسا میرم، همه چیز صورتیه، زنگش رو نمیدونم، اینجا همین خورجین صورتی داره. خیلی باحاله. البته فراموش کردم که بهتون بگم امروز قراره راجع به بدترین روزم توی آلمانم براتون تعریف کنم، چون که امروز رو یادش افتادم و خیلی روز بدی بود و شما همیشه میگین که همش از خوبیای آلمان میگی. البته خب این هیچ ربطی به خود دولت آلمان نداره، ولی خب براتون تعریف میکنم. چیزی که هست اینه که اصلا نمیدونم زارا کجا هست توی ماینز. باید به این سمت برم. میرم خریدم و انجام میدم و بعد از خریدم براتون توضیح میدم که داستانش چی بود. البته اصلا میدم چیزی گیرم میاد یا نه. خرید اون انجام شد. البته هیچ تبلیغی نیست. بریم به سمت دوچرخه. یعنی خورجینای صورتی مامان الیسا هم بد نبود و کیف خریدم گذاشتم داخل اینجا. میخوام حالا براتون از اون خاطره تعریف کنم. دقیقاً یک روزی بود مثل همچین روزی، خیلی گرم بود، الان خیلی گرمه. دقیقاً منو یاد اون روز میندازه. و ما می‌خواستیم یه خونه ببینیم نزدیک فرانکفورت. اون موقع بود که ما تازه داشتیم از کوبلنز می‌اومدیم به سمت فرانکفورت. دقیقاً خونه قبل از این خونه‌ای بود که ما دیدیم که الان توش داریم زندگی می‌کنیم. ما رفتیم خونه رو ببینیم. من با هوندا سیویک بودم. بعد تازه گواهینامه گرفته بودم. این دقیقاً شرایطم این بود. هنوز دانشجو بودم، فکر کنم هنوز توی شهر دانشجو زندگی می‌کردم و زیاد پول نداشتم. هوندا زیاد بنزین نداشت. یعنی من تا اومدم رانندگی کنم برم به سمت اونجا از ماینز بودم. چراغ بنزینش روشن شد. و من به یاد ایران که مثلا چراغ بنزین روشن میشه برای 200 مخصوصا خیلی میتونی باش بری تا بنزینش تموم شه. من توی یه همین چیزی تو ذهنم بود و گفتم اشکال نداره باهاش میرم. و اینکه هوندا به ما نشون داد که ما میتونیم باهاش 50 کیلومتر دیگه بریم. ولی مشکل این بود که ما کولرمون روشن کرده بودیم و واقعا 50 کیلومتر نبود. تا اونجا که می‌خواستیم بریم فقط 20 کیلومتر بود. من گفتم خب کافیه، میریم اونجا سر قرار دیدن خونمون و بعد بنزین میزنیم. آقا ما راه افتادیم، بنزینم که کم بود، یکم من حرکت کردم، داخل شهر بودم هنوز و یه جا چراغ زرد شد. ما خیلی فاصله داشتیم و من ریسک کردم و گفتم اشکال نداره، حرکت میکنم میرم و از چراغ عبور میکنم و دقیقاً اونجا اشتباه من بود. من چراغ زرد رو ریسک کردم و قرمز شد و قرمزش هم رد کردم. الیسا میگفت نه، من گازشو گرفتم رفتم و من فکر میکردم که چراغ قرمز رد کردن توی آلمان جریمهش مثل سرعت بالا رفتنه، مثلا در 20 یورو. نمیدونستم که خیلی زیاده. alles gut. چراغ قرمز رو رد کردیم و من فلش دوربین رو دیدم. متاسفانه چهارایی که رد کردیم، یعنی اولین چهارایی که من اولین بارم بود چراغ قرمز رد می‌شدم. چراغ قرمز دوربین داشت، یه فلش زد. بعد من تا فهمیدم که فلش داره اینجوری گفتم اومدم یه فوش بدم، فلش دومو زد. و تنها چیزی که من رو اون لحظه نگران کرد این بود که گواهینامه‌مو از دست بدم، چون توی آلمان اگه که توی سال اول یا سال دوم تا سال دومی که گواهینامه میگیری
اگه خلافی انجام بدی بعد از اول گواهینامه‌ت انجام بدی و خب خیلی گرونه اینجا، نزدیک 2000 یورو ممکنه پا در بیاد. وقتی که بخوای از اول انجام بدی مخصوصا از 2000 یورو شروع میشه و من نگران این بودم چون که من گواهینامه ایرانمو به اصطلاح اینجا تبدیل کرده بودم یه جورایی و بابت همین زیاد نگران، یعنی دو دل بودم، نمی‌دونستم که وقتی که من توی ایران گواهینامه گرفتم آیا این قانون هنوز حساب میشه، آیا من هنوز یک راننده تازه کار حساب میشم یا نه. خلاصه براتون بگم که استرس من شروع شد. الیسا سرچ کرد که ببینه جریمه‌اش چیه وقتی که از چراغ قرمز عبور می‌کنی. الیسا بهم گفت که اگه که زیر 1 ثانیه چراغ قرمز شده باشه و ازش عبور کنی جریمه‌اش میشه 100 یورو و مثلا اینقدر نمره منفی اینا. اگه که بالای 1 ثانیه شده باشه جریمه‌اش میشه 200 یورو و 1 ماه گواهینامه‌ت ازت میگیرن 3 نمره منفی. ما استرس که حالا ما چیکار کردیم اینجا، الان من چه جریمه‌ای قراره برام بیاد. خیلی استرس داشت. خلاصه کلی وایسادیم و فهمیدیم که برای من بالای 1 ثانیه بوده. این بخش اول اون روز بد بود که ما کلی استرس داشتیم، من کلی نگران بودم، مخصوصا اینکه گواهینامه‌مو ازم بگیرن، چون که میگم تازه گواهینامه گرفتم، خیلی نگران بودم که چه اتفاقی میفته و افتضاح بود. خلاصه ما رفتیم داخل اتوبان، همه چی هم اوکی بود، یعنی اوکی که نبود، همین الان یه ضدحال خیلی گنده خوردیم، اون بلیتسر حالا اینجا بهش میگن، اون دوربین کنترل ترافیک فلش زده بود و من خیلی ناراحت بودم و استرس داشتم. ادامه دادیم، رفتیم داخل اتوبان و بنزینمون یهو دیدم که زده، نمیدونم مثلا 5 کیلومتر مونده، دقیقاً یادمه زده بود 5 کیلومتر مونده، قبلش گفته بود باهاش 50 کیلومتر میتونم برم، بعد زده بود 5 کیلومتر. حالا ما وسط اتوبان استرس گرفتم. یه جایی هم بودیم که داشتن جاده رو میساختن توی اتوبان، یه تک جاده بود، یعنی ما تنها بودیم داخل یه چیز، کلی ماشین پشت سرمون. اگه اونجا بنزینمون تموم میشد کل اتوبان بسته میشد و این خیلی استرس‌زا بود، چون همینجوری توی اتوبان اگه بنزین تموم شه جریمه داره و ما خیلی ترسیدیم، یعنی من خیلی ترسیده بودم که نکنه اینجا بنزینمون تموم شه. خیلی بد بود، یعنی تصورش الان. خلاصه کولر رو خاموش کردم تا دیدم 5 کیلومتر، دنده رو بردم بالا، یعنی روی مثلا 5 و 6 حتی بردم با 80 کیلومتر که کمترین بنزین مصرف بشه. خیلی خفن بود. خلاصه هدف بعدی ما این شد که بگردیم دنبال نزدیکترین پمپ بنزین. تا اومدیم از اتوبان خارج بشیم اون نمایشگر ماشین زد 0 کیلومتر، یعنی فقط 0 کیلومتر دیگه مونده که ما بتونیم باش رانندگی کنیم و ما هم نمیدونستیم، چون ماشینم تازه خریده بودم، نمیدونستم که دقیقاً وقتی که میزنه 0 کیلومتر یا اصلا وقتی میزنه 50 کیلومتر واقعا چقدر میتونی باهاش بری. خلاصه نمیدونستیم، هر لحظه ممکن بود که بنزینمون تموم بشه و ما بعد اومدیم وارد نزدیک فرودگاه فرانکفورت بودیم، اومدیم بریم توی زیرگذر، اونجا نویگیشن بهمون گفته بود که مثلا بریم مثلا فلان خروجی برو بیرون. بعد چون رفتیم زیرگذر جی پی اسمون قطع شد، اونجا اشتباه رفتیم. خلاصه دیگه راهی نبود دیگه، من هر جایی نزدیکترین جایی که تونستم پارک کنم وایسادم و دیگه بی خیال شدیم که با ماشین بریم، خیلی دیگه ریسکش بالا بود، چون میگم صفر شده بود و من رفتم که برم بنزین بگیرم. یکی از فن‌ها اینجاست. الان راجب بدترین روزم توی آلمانه. و حتی بنزین گرفتنم به این راحتی نبود. وقتی رفتم بنزین بگیرم اولش یه مسیر نزدیک 1 کیلومتر بود که من بعد پیاده میرفتم و خیلی بد مسیر بود و خلاصه من یه بطری 1.5 لیتری خالی که داشتم، البته پر بود، خالیش کردم، گفتم برم با اون بنزین بگیرم که با همون برم تا پمپ بنزین و بنزین بزنم. رفتم تو پمپ بنزین، اولش میگم خیلی گرم بود توی راه، خیلی اذیت شدم رفتم پمپ بنزین و وقتی رسیدم پمپ بنزین گفتن که با این بطری نمیشه، اینجا اجازه نداری، به خاطر امنیت نمیتونی توی بطری خودت پر کنی، بعد حتما بطری مخصوص بنزین بخری که یه قیمت بالایی نسبتا داشت، چون از خود پمپ بنزین برمی خریدم. حالا قیمتش شاید زیاد نیست ولی خب اون موقع با این تمام فشارهایی که توی اون روز به اومده بود خیلی ناراحت کننده بود. دیگه مجبور شدم از این 20 لیتری بنزین 4 لیتر چند لیتری بود خریدم، اونم اونجا
که بتونم بنزین بزنم و بنزین زدم و اونو آوردم ریختم داخل ماشین، سوار شدیم رفتیم بنزین زدیم و بعد که رفتیم بنزین بزنیم، بنزین که زدیم رفتیم به سمت خونه اون خونه که می‌خواستیم ببینیم و دیگه ما اصلا خسته و کوفته و له و اعصابا خورد رسیدیم اونجا. خونم زیاد جالب نبود و مردم اصلا خودش خیلی بد اخلاق بود و یه جورایی فکر کنم ما هم خودمون چون حس خوبی نداشتیم به اونم حس بد دادیم. کلا خونم مثلا قبول نکرد. البته خدا رو شکر که قبول نکرد چون خونه بعدی این خونه که توش هستیم خیلی خیلی قشنگ‌تره و من اینو خیلی دوست دارم. و اینکه بچه‌ها اینم بهتون بگم که من که انقدر اینو مثبت و شاد و اینا تعریف کردم فکر نکنین واقعا همینجوری بود. واقعا روز بدی بود و واقعا اون روز ما اذیت شدیم. حالا من معمولا چون وقتی چیزی تعریف میکنم با شوخی و خنده و اینا تعریف میکنم به اون بدی به نظر نمیرسه، ولی واقعا ناراحت کننده بود و خیلی روز بدی بود. اینجا چه باحاله، همه دارن میرقصن و خوشحالن و چه خوبه. اینم پایان یه روز بعد، یعنی خاطره یه روز بعد با رقص مردم. میدونی الان وقت چیه؟ بعد از این همه گرم شدن و خستگی و اینا وقت استخره. بچه‌ها اگه ویدیو لایک نکردید ممنون میشم لایکش کنید. من میخوام برم داخل استخر الان، یعنی حتما این کارو میکنم و شما هم اگه لایک نکردید ممنون میشم لایک کنین. اگه سابسکرایب نکردید ممنون میشم سابسکرایب کنین. و تا ویدیو بعدی خدافظ. like